Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon. Turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उमेदवारों जोर सेहतमंद و سلامت باشین. خوش آمدین در برنامه بزم سخن و ما هستم از الله نواز از وایس آف هزاره نیوز. تمامشون به خوش آمدید میگم و در هر سری دنیا باشین، در هر جای باشین، بلیل باشیم، خنده باشه و هدی فامیل خو یک زندگی خوش و آرام را تیر کنید. دوستان گفتنم نه که برنامه بزم سخن است و امروز از ما یک بهترین مهمان از ما موجود است و امید منم که برنامه را تا آخر شما بیننده باشین و یادتون نره که وایس آف هزاره نیوز را برای یوتیوب سابسکرایب کنین و همچنان وایس آف هزاره نیوز را برای فیسبوک شما میتونین که فالو کنین. خب زیاد وقتم نمیگیرم، موریم سون طرف برنامه و برنامه خود شروع کنیم. امیدی که گفتم قد از ما یکی از بهترین استادای از این معاشره موجود است و همینطور بهترین آدم از این معاشره که مابین معاشره بسیار بهترین کردار ادا میکنه قد از ما موجود است. سر قاری محمد زمان قد از ما موجود است. سر بسیار خوش آمدید میگم شما را. سلامت باشین. یک جان تشکر و تشکر از شما که ما را موقع دادین که در خدمت مردم کو حاضر شدیم و چی حاضری بدیم. یک جان تشکر از شما. جور باشین سر، صفا و دل خوش آمدین. خب سر زیادتر اگر خودتون چون خود را معرفی کنیم برای دوستایی که مورد بیننده است. نام از ما محمد زمان اکبری هستم. دیگه ما در ضلع مچ پیدا شدیم. دیگه تقریبا سال 2000 به کویتا شیفت شدیم. دیگه مدتی چند سال میشه که ما در کویتا هستیم و همه قسم بیرون از کویتا هم که هستیم بودیم 4-5 سال. خب بسیار خوب سر. سر درباره کار شما اگر پرسان کنم که قرائت در شما شروع کردین، از کجا شروع کردین؟ البته قرائت که یک هنر است، یه کار گفتن نمیتونیم. دیگه ما گرچه نزدیک پیشم خوانده بودیم، در پیش منبر نزدیک موقعی بود، اگر پیش منبر خوانده بودیم، روحانی قرآن بلد بودیم. خب اصل قرائت که ما شروع کردیم از سال 2006 در دارالقرآن اهل بیت علیهم السلام اینجا شروع کردیم ماشاءالله. دیگه از اون بعد از کلاس قرائت دیگه ما تقریبا در مدت 2 سال اونجا خوانده با شاگردی کردم و از آهسته آهسته طرف تیچینگ کردم. خب سر بلده قرائت که شما 2 سال خواندین، بعد از طرف درس دو آمدین. سر از چندین سال شما درس میدین تبال؟ ما از سال 2008 تبالی کردم و مختلف دارالقرآن هزارتان که تقریبا 10 تا 11 دارالقرآن ما شکل اونجا پڑھاو کردیم، هم شاگردان را تربیت کردیم دیگه و همین قسم همراهی از تیچینگ خود کردم و فعالیت قرآنی و تلاوت قرآن هم داشته بودیم دیگه و از مختلف مسابقات هم شرکت کردیم و همین رقم روابطی بین قاریای شیعه و سنی و روابط ما بین قاریای هزارتان و علمدار رو دیگه اینا رو ما شروع کردیم دیگه باز در خدمت شما هستیم. خب سر درباره قرائت گفتین که یا صرف در مابین هزارتان شما تیچینگ کردین یا نه از هزارتان گروه هم شما کلاسیس داشته بودین برای شاگردان؟ مابین 10 تا 11 دارالقرآن موکس در مابین هزارتان مختلف دارالقرآن هم ما پڑھاو کردیم دیگه و غیر از داخل هزارتان ما بیرون از شهر هم کسیم در لاهور و همین قسم در اسلام آباد و اینجا پڑھاو کردیم و همین قسم قرائت داشتیم در مختلف شهرهای پاکستان از جمله دیره غازی خان هستند، دیره اسماعیل خان هستند، ضلع جنگ سیتی هستند دیگه همین قسم تقریبا ما بین پنجاب صوبه پنجاب و مختلف شهرهای شکست رفتیم فعالیت قرآنی داشتیم. خب بسیار خوب سر. یک چیز که ما بین از این معاشره مکم می‌گردیم و این است که
امین نسلی پس نه کس زیاد قرآن خوان نیست. وجوهات از چی شده میکنه؟ وجوهات از همی است که یک از طرف خانواده توجه باید دیده شد و دومی دیگه از طرف کلانای ما باید توجه دیده شد، خصوصا قاریه را کسایی که قرآن میخوانه اونا مورد تشویق قرار بده، اهمیت بده در قرآن تا که هرچی بیشتر موقع معاشره قرآنی داشته باشه. خب بسیار خوب. سر گفتیم برای قرائت در مختلف جاهای که شما رفتین، آیا مسابقه بوده، کمیشن بوده یا دوستانه قرائت که دعوت دیده شده شما رفتین؟ خب مختلف چیزا بوده. در سال اولین بار که ما از کویتا بدر شدم اسلام آباد رفتم که اونجا سال 2017 بوده که دفعه اول برای کمپیتیشن برای ورکشاپ بوده، تقریبا 15 روز ورکشاپ بوده. بعد از اون این ورکشاپ برای تیچر ترینینگ بوده که تقریبا از تمام پاکستان منجی تیچر آمده بوده. 15 روز که ورکشاپ بوده. بعد از ورکشاپ در مابین منجی تیچران دیگه کمپیتیشن هم گذاشته شد که الحمدلله در مابین از کمپیتیشن کسته که مابین پاکستان بوده. از ما فرست پوزیشن ما حاصل کردیم. بسیار خوب سر. خب غیر از موفقیت دیگه شما چیز بوده؟ آیا در مابین نیشنل اینترنشنل قرائت هم شما حصه گرفتیم نگرفتیم؟ در مابین اینترنشنل مقابله که است هم الحمدلله تقریبا 4 دفعه ما حصه گرفتیم که 2 دفعه الحمدلله ما کامیاب شدیم که در مابین توپ 10 بایم که از جمله 1.25 سال بوده، 1.5 سال بوده که نام مقابله است اقرا بین الاقوامی مقابله که در اینجا 2 دفعه ما نمایندگی پاکستان را کردیم. الحمدلله در مابین توپ 10 هم قرار داشتیم. خب سر اگه واقعیه که در این دوران سفر شد که شما آغاز کردین از قرائت گرفته تا نیشنل اینترنشنل مسابقات که شما رفتیم، اگه این واقع دلچسب به خدشون شده باشه که در شما مونده باشه؟ واقع خب بسیار زیاد رخ داده. از جمله یک میتر واقع دوستانه و خندآور هم است. دیگه مابین دوستای از ما بوده، دیگه از مابین گروهی هم چند نقاری بوده و از علمداران هم بوده و همه قسم از مختلف جای پاکستان. یک دو سه قاری دیگه هم از ما بوده. دیگه ما اسلام آباد پیش قاری کریم منصوری که ماشاءالله در مابین بین الاقوامی بهترین استاد است از ایران. اونا اونجا برای ورکشاپ آمده بود جامعه مصطفی. باز میتونی یک روز ما قد دوستا پلانینگ کردی که بودی برای باوتینگ کنیم. دیگه باز یک از دوستای علمداران والا اینا همو پیشرو از ما بوده، دیگه رابلت از ما بوده. اینا همو لوکیشن رو واس کرده بود دیگه تو مگد که نورا رو پیدا کنیم. خلاصه این نور کشن ده یک بیراهی یک این طرف مرافتی امران نبود، دیگه طرف مرافتی امران نبود. خلاصه یک جای بسیار ریزه، یک دیواری کوتاه منجی بوده که در بلیزم خرطار کشیده بوده. در اینجی باز ماشاءالله یک دو دانه دوستای از ما فوجی هم بوده. باز اینا همیتر بال شد همیتر زود از بلیزی چی ستروک کتایلو. خلاصه واری رسید همیتر از ما دیگه یکی از قالی دو سه قالی پس من نبوده. دیگه در اینجی باز یک سگ همونجی بود، ما خبر نبوده که اینجی خواه سگ. باز او بیدار شد، یک دفعه سرصدا شروع کرد. باز ما بال شده بودم، یک پایم بال منده، یک پایم تا منده بود. در اینجا خلاصه باز ما بال شدم که از سرصدای سگ باز این چوکیدارم خبر شد. این چوکیدارم اما تا که ما بال بشد. تا که ما از اونجا ورفتا شده توب کردم، باز همی کرتیم سخت شد در مخالطان. دیگه دستم کم همونج سخت شده، کم خونم شد، باز همی کرتیم پاره شده بکنه. دیگه بازی بنده خدا یک قاری دیگه من پس من داده. به اینجا این چوکیدارم که خبر شد که والله اینا از بله چی دراو کسته خلاف بال مشم و رفتیر مشم. بازی من یک دنیم خشته بود امور اعلا کرد. خلاصه یک قاری از ما بنده خدا همونجی بوده که من داده ایدم پای از یک خورده دیگه
باز امونجی بنده خدا من در پیش از موتر باز از رای دیگه ما دی پیش از ناوز روزاری که مرکز رای خوب بوده دیگه رقم بود باز اونم به خدا دیگه منجی خیالی از اینکه در باز بخشش باشم مو شما خیالی دیگه دهشتگرد کردیم یا خلاف کار کردیم دیگه باز خبر نبودم شما قاریای قرآن هست یعنی دیگه مرکز از طرف زمان شده بوده دیگه. خب سر مشکلات هایی که در دوران زی دوران اگر بلش بوده شده باشه چه مشکلات؟ مشکلات خو بسیار زیاد مشکلات از جمله اول دفعه بود که لاهور رفته بودیم البته ما در اسلام آباد رفتیم اندوال داشتیم در لاهور که رفتیم از طرف امامیه قرائت کالج اونجا ما دعوت کرده بود و ما در مختلف دارالقرآن در مختلف اداره اونجا فعالیت داشتیم در طول 3 سال که اونجا ما بودیم که البته سختی لاهور بسیار زیاد است که هر کس اونجا تاب آورده نمیتونه خصوصا در گرمی لاهور دیگه ما یک قرار بلد نبودی یک خواندوال نداشتی باز بسیار مشکلات کسته سامنے کردیم از جمله پیسای ما گم شده از جمله کسته باز موبایل گم شده که از اون از کسته دوار بلد نبودیم گریایش کسی بسیار عجیب و غریب بود دیگه باز اونجی مردم شم یک قسم هست که اگر ادرس از اونا بخوایی اگر هدف این طرف باشه مگر اون طرف هست دیگه اونجا آدم اگر تازه باشه خلاصه زیاد به مشکلات برمیخوره. خب سر از این دوران سفر شما که شما قرائت شروع کردین و مال مستعد شدین اگو از طرف مردم از خودمون از ما اخلاق چطور بوده قد شد تا امروز که شما درس میدین اخلاق مردم چطور است؟ آیا شاگردان زیاد شده ما بین معاشره یا نه بین است؟ البته مردم خو قسم است که مختلف مو که گفته شما که مردم دانی مردم دروازه شهر است کارا بسیار زیاد است خب ما می قسم البته خیلی مردم مو جوای منفی را که ما گفت ما در جان ها نمیگرفتیم دیگه خصوصا در فیسبوک هم یک عادت دارم که اگر یگو نفر کامنتی منفی میده تا یگو پست از ما باز ما امور برداشت نمیتونم خلاصه اون میگم اگر تو یگو طوری خوب بلدی بگی اگر بلد نیه خراب شد بشی خلاصه چون ما که در قصه طورای مردم نیستم که هرچی مردم روی بد کنه باز ما که جان خو نمیگیرم دیگه کوشش از من همی است که ما قد مردم با صحیح اخلاق داشته باشم و همی قسم که هر قسمی که دو قد مردم روی کنه مردم امور هم خود شما روی کنه و درباره قرائت که است خیلی امور تشویق کرده دیگه در هر مرحله که اینا باز جای که است مو حوصله مکم شده خیلی از دوستا بوده که مر حوصله دادن و خیلی از افراد بوده که مانع شده از خلاصه که مو پیش نریم دیگه ممانعت ایجاد کرده و کوشش کرده سرزنش کنه خب مردم خب مختلف است دیگه. یک چیز دیگه که موبایل از این معاشره کم دیده میشه برنامه قرآنی بسیار کم است و توخن موبایل هزاران بسیار دار قرآن است بسیار دار هست که کار ولی قرائت یا تا از گذشته شنیده مثلا بقول کن مثبت مسابقه تا امروز برای قرآن گرفته نشده بیچاره این وجوهات چیز است این است که دار قرآن کو زیاد است ولی داخلی دار قرآن که است مسئولین اهل کار نیست اکثرشون دیگه خیلی از دار قرآن است که مسئول چی قرآن خود چی بلد نیه و در ضمن از او که است تیچرها که من نمیفهمم که این تیچر چقدر قرآن بلده و چون اهل کار نیه نمیفهمم هر کسی گفت که خوب کاریه بازور مایل دیگه اونجی تیچر میلگم باز در این رقم همون بچه ها خلاصت پروسیس تایی کرده دیگه باز در یک مرحله که رسید مگه مفارغ شده دیگه باز اگر اگه استاد خوبتر که مایم مگه که صوت ازی دیگر رقم است دیگر رقم قرآن میخوانم و دیگر رقم خوانده دیگه اینی غلط فهمی ها کسی ایجاد میشه حالان که قرآن یک قرآن است خواندن جمعی یک قسم است همون قسمی که پیغمبر برای از ما دستور دیده ائمه معصومین از ما برای از ما دستور دیده قرآن اون یک رقم خوانده میشه دیگه باز اینجی که اختلافات ازی است که اهل کار کسی در کار نیست
و زمو کسایی که بلد اونا ممانعت برایش ایجاد منه، مو کسایی که بلد نی اونا زیاد کس میدان میگیره و خصوصا پیسند داره اونا سرمایه گذاری منه، کوشش منه که مردم جمع کنه و مردم از ممکن است اکثر به سواد است و درک نمونه که نو در کدام طرف برد. بسیار خوب. خب سر از این تیر شده چون که خودشون مجله بهترین قاری است شما نشنال اینترنشنال رفتن سر یک قرائت کوتاه اگر برای از ممکنه والله این قسم است که ما در این روزا خودشون خبریم که چی هم است مریضی زیاد است اون تازه از مریضی از بستر مریضی بان شده خلاصه بازم دیگه با شما در زمین نمیدیم یک مختصر سوره حمد کس برایشون تلاوت میکنیم که تبرک شونه انشاءالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله. البته خب ما تقدیر بسیار زیاد داریم اگر یک خلاصه گپ یک توقع از مردم بداریم امی است که ما خو از طرف خداوند دیم و پس طرف خداوند در میگردیم و
و ما باید فکر کنیم که ما برای چی خداوند پیدا کرده و ما از ما چی میخوایم و ما امی چیزی که خداوند از ما میخوایم ما امور پورا کرده و واپس پیش خداوند بریم. دیگه بهترین کار که خود رسول خدا فرموده حدیث است که بهترین از شما کسی است که قرآن را بخوانه و دیگران را قرآن یاد بگیره. دیگه از این بهتر کسی دیگه نگفته که هست. باز بهترین کار امی است، باید این کار رو سپورت کنیم دیگه از طرف خداوند که مانده قالوا انا لله و انا الیه راجعون، یعنی از طرف خداوند و از طرف خداوند و پس پیش خداوند. این هدف است وقتی که ما در دنیا آمده برای چی آمده؟ ما پشت کدام کارا رو بگردیم دیگه. آیا ما امی کارهای امی اعمالی که ما انجام بدیم این مورد آبرومندانه پیش خداوند مبرم یا نه؟ این ما باید کسی قیاس کنیم و چون به نظر خود از ما بهترین کار امیه که قرآن بخوانیم و دیگران قرآن یاد بدیم. من دیگه الحمدلله تا توان دریم در جامعه خود تا که توان واسطه قرآن میخوانیم و تا که در توان واسطه ما قرآن تدریس کنیم دیگه از این کار انشاءالله و مردم خود چی میدانه که چقدر قرآن سپورت مونه و چقدر نمونه خب برای دیگه چیزا خیلی مصرفا مونه، برای عروسی های خود، برای خانه خود، برای گاڑی خود، همین رقم خیلی مصرفا مونه. اما قرآن خیلی اینا دستکم میگیره و قرآن خود چی در روز قیامت شکایت مونه که ما در دنیا مهجور بودیم. مهجور یعنی غریب بودیم. ما در خانه مردم موجود داشتیم اما کس نبود که ما رو بخوانه. ما کس حتی مردم از ما قرآن را کس برای امی که یکو مردم موت شده و نمونجی میخوانه دیگه هیچ خبر نداره که قرآن کس برای زندگی که دو است که ما زندگی خرپنجه قرآن جور کنیم و یک خوب خاندان قرآن بلد نیستن. بعد از اون کس خاندان چی که بلد باشه دیگه سعیه نمیخوانه. بعد از اون وقتی که سعیه هم بخوانه معنیش نمیفهمه. از معنیش هم بفهمه و خیلی مرحله داره که قرآن از هر طرف شکایت منه و امی چیز است که امام علی علیه السلام یک حدیث داره که مؤمنین کس در دو حالت قرار داره، یا قرآن یاد بگیره یا قرآن یاد بگیره. در میز دو حالت وقتی که از این دنیا مؤمنین بره در میز دو حالت مره، وقتی که زندگی هم کنه در میز دو حالت زندگی هم. بسیار جوال باشین. خب دوستا شما اجازه میتونید بریم تا دیگه برنامه را انشاءالله کلو خیال برین و نگفتنم نه هر کدام ما باید کوشش ما می باشه که یک پوزیتیو مثبت کار برای از معاشره در جایی که زندگی می‌کنیم در مابین معاشره خود یک مثبت کردار ادا کرده بتونیم. از تمام جو گزارش می‌کنم که ویدیو رو توف کرده شیر کنید در مابین زندگی خود در روی زندگی خود باید برایش عمل شونه و نگفتنم نه گپای قاری هم که داخلی برایشون پیام داده. انشاءالله امید می‌کنم که بعد از این مابین قوم دا قرآن فهم داشتیم مابین چانده ما دا قرآن فهم داد بعد دا کسا 20 شونه 20 برای 30 شونه و صرف برای دا کسا نندن دیگه. و سلام خدا حافظ. تا دیگه برنامه